مجموعه تاریخ ایران، ارائه از گلوری انترتینمنت. کارگردان مهرداد رئیسی. حمله نادرشاه به دهلی. قسمت اول. در زمان نادرشاه که یکی از پر افتخارترین پادشاه‌های ایرانه، کشورگشایی‌های زیادی رقم خورده که همشون همراه با جنگ و یا لشکرکشی بوده. یعنی نادرشاه همراه سربازها و لشکرش به کشورهای همسایه حمله می‌کرده و با زور و یا تهدید اون سرزمین‌ها یا جزئی از ایران می‌شدن یا زیر سلطه و استثمار ایران می‌رفتن. یکی از جاهایی که نادرشاه بهش یورش میبره هندوستان و شهر دهلی بوده. انگیزه این حمله علتهای مختلفی داشته که یکیش فرار افغانها به هندوستان بوده. اینجور که توی کتاب‌های تاریخی نوشته شده، افراد و همراهیان نادرشاه تو لشکرکشی به دهلی به این ترتیب بودن. جلوتر از همه 4000 نفر که شامل زنای حرمسرا و بقیه ملازم‌ها می‌شدن بودن که 20000 نفر از بهترین سربازا با فاصله کم ازشون حرکت می‌کردن. حدود 2 فرسنگ یا 12.5 کیلومتر عقب‌تر محمدشاه پادشاه هند با 50 نفر از بزرگای هند و 12000 ایرانی قرار داشتن و عقب‌تر از همه هم خود نادرشاه با قسمت بزرگ لشکر بوده. کلاً یک جمعیت 350,000 نفری که طول صفشون 12 فرسنگ یعنی حدود 75 کیلومتر و عرضش حدود 3 فرسنگ یا 19 کیلومتر بوده. محمدشاه که بهش اشاره شد و تو این قسمت اسمش رو زیاد میاریم، در حقیقت اسمش ناصرالدین روشن اختر بوده. محمدشاه گورکانی از پادشاه‌های دوره مغول صغیر تو امپراتوری گورکانیان هند که 17 سالگی شاه شد و بین سالهای 1719 تا 1748 میلادی حکومت کرد. قبل از لشکرکشی نادر، یکی از اشراف و استانداران هند به نام سربلند خان این حمله رو پیش بینی کرده بود و از محمدشاه خواسته بود قبل اینکه مورد خشم شاه ایران قرار بگیرن، سفیر قابل اعتماد و هدیه‌های زیادی به ایران بفرستن. اما به حرفش گوش نکردن و دود این اتفاق تو چشم مردم رفت. لشکر نادرشاه 5 روز تو راه بود تا به اولین شهر رسید و به محض ورود غارتگری رو شروع کرد. بعد به طرف نیرلا رفتن و روز بعد تو باغ‌های شالیمار در نزدیکی دهلی بودن. اونا وقتی به اونجا رسیدن شب شده بود. نادرشاه به خاطر رعایت احتیاط و همینطور شأن و مقامش حاضر نشد شب وارد شهر بشه. به همین دلیل محمدشاه توی کجاوه سلطنتی میشینه و همراه پرچمدار و 200 نفر از نوکرای دربار با 4000 نفر سوار ایرانی پشت سرشون به سمت شهر دهلی میرن. محمدشاه به مردم دهلی اطلاع میده که فاتح ایرانی داره میاد و بنا به رسم احترام در خونه ها و دکان هاتون رو ببندید و کسی تو کوچه و خیابون نیاد و اینجوری میشه که هیچ کس ورود شاه ایران رو نمیبینه. نادر روز بعد تو سکوت عجیبی به محل اقامت محمدشاه میره و ارگ رو تصرف میکنه بدون جنگ و خونریزی. اون در عوض با محمدشاه با مهربانی رفتار میکنه و به افرادش میگه که دستورای محمدشاه رو دقیق اجرا کنن تا بندهای عهدنامه صلح به دست نظام الملک که به فرماندهی کل سپاه هند منصوب شده بود تهیه بشه و همینطور دستور میده اگر کسی از افرادش به مردم عادی آسیب برسونه باید یا با چوب و فلک تنبیه بشه و یا گوش و بینیش بریده شه. طبع مردم هند آروم بود ولی ایرانی‌ها ظاهر و رفتار خشنی داشتن. و باید اضافه کنیم تو لشکر نادرشاه
ترکمن‌ها هم بودند که هیبت ترسناکی داشتند و باعث وحشت مردم می‌شدند. سعادت خان یکی از وزرای هند آدم احساساتی و دمدمی مزاجی بود و همینطور که به پادشاه قبلی خدمت می‌کرد سعی داشت توجه فاتح جدید هندوستان رو هم جلب کنه. بنابراین از وقتی نادر تو باغ‌های شالیمار بود رفت پیشش و تا زمان ورود نادر به دهلی همراهیش کرد. امیدش هم به این بود که بتونه نادر شاه رو تنها گیر بیاره و چیزایی بهش بگه که به نفعش باشه. اما نادر که باهوش و زیرک بود باهاش تند صحبت میکنه که چرا برای گردآوری مال کوتاهی کردی و به طهماسب خان وکیل خودش دستور میده که مراقب رفتار سعادت خان باشه. این امر باعث حسادت سعادت خان میشه. همچنین از رفتار خشن نادر خیلی ناراحت میشه. البته شاید هم از خیانتی که به کشورش و مردمش کرده پشیمون میشه، چون بعد از یه مدت کمی تنها موندن خودشو میکشه. اوایل حمله نادر به دهلی گروهی از ایرانی ها میرن تا یه توپ جنگی که کنار قصر یکی از اشرافزاده های هندی بوده رو تصرف کنن، ولی یه عده از تاتارها میریزن سرشون و همشون رو میکشن. نادر وقتی متوجه این موضوع میشه یه سپاه نیرومند میفرسته اونجا که حدود 6000 نفرشون رو میکشن و توپ رو با خودشون میارن. اونا یه عده از اشراف هند رو هم اسیر میگیرن که نادر بدون معطلی میگه سرشون رو جدا کنن و بندازن توی یکی از رودهای دهلی. این حوادث که برای مردم دهلی پیش اومد فقط مقدمه بدبختی بود. روز 10 مارس 1739 میلادی مراسم عید قربان هندی ها و عید نوروز ایرانی ها برپا میشه. طهماسب خان وکیل نادر دستور میده که چند تا از سوارای نسقچی یا همون محافظای شهریان و لشکریان برن انبارای گندم رو باز کنن و قیمت غله رو تعیین کنن. اتفاقی که میفته اینه که مالکای انبارای گندم به همراه عده‌ای از مردم و همچنین سید نیازخان یکی از بزرگای هند و چند نفر از اعیون هندی سوارای ایرانی رو میکشن. بعد از اون شایعه میشه که نادر به قتل رسیده. یه عده از مردم بیکار غوغا به پا میکنن. جمع معترضا به باز کردن انبارای غله و این افراد بیکار به طرف ارگ میرن و با عده‌ای از سوارهای ایرانی که جلوی دروازه ها نگهبانی میدادن درگیر میشن. تو این درگیری چند تایی از سوارای ایرانی کشته میشن و بقیه فرار میکنن. سید نیاز هم که چند تا ایرانی رو تو خونش گروگان گرفته بود اونها رو زنده میسوزونه. سربازایی هم که تو قصر به جا مونده از خان دوران، فرمانده قبلی و مقتول ارتش هند و سایر خونه ها و کاروانسراها اقامت داشتن مجبور میشن به محل فرماندهیشون فرار کنن. هرچند که ایرانی ها از بالای ارگ با توپ و تفنگ به مردم معترض شلیک میکردن ولی نتونستن آشوب رو ساکت کنن. نادرشاه با بررسی و دیدن اوضاع روز بعد با یه دست نگهباناش از قصر بیرون میاد تا هم شایعه و هم آشوب رو تموم کنه. نادر ظاهراً با دیدن جنازه چند تا از سربازاش خیلی عصبانی میشه و دستور قتل عام میده. سربازای ایرانی هم از خدا خواسته و بدون معطلی شروع کردن. تا اون زمان همچین اتفاق وحشتناکی تو این منطقه سابقه نداشت. سربازای ایرانی در تموم قصرها و خونه ها رو میشکستن و هر کسی در خونه ها بود، از زن و مرد تا پیر و بچه رو میکشتن. این قتل عام تا حدود 30-40 کیلومتری دهلی ادامه پیدا کرد.
ملتی که تاریخ خود را ندونه محکوم به تکرارشه. برای اطلاع از ویدیوهای بیشتر در این زمینه و برنامه‌های دیگه پیشنهاد می‌کنیم کانال یوتیوب گلوری رو سابسکرایب کرده و زنگوله نوتیفیکیشن رو روشن کنید. تقدیم به جوانان آزاده و مردم خوب ایران.